فتاده تخت سنگان سوی تر انگار کوهی بود و ما این سو نشسته خسته انبوهی، زن و مرد و جوان و پیر، همه با یکدیگر پیوسته لیک از پای با زنجیر. اگر دل می کشیدت سوی دلخواهی، به سویش می توانستی خزیدن، لیک تا آنجا که رخصت بود تا زنجیر. ندانستیم ندایی بود در رؤیای خوف و خستگی هامان، و یا آوایی از جایی کجا هرگز نپرسیدیم. چون این می گفت: فتاده تخت سنگان سوی و از پیشی میان پیری، بر او رازی نوشته است، هرکس داغ هرکس جو. چون این می گفت چندین بار صدا، وانگاه چون موجی که بگریزد ز خود در خاموشی می خفت. و ما چیزی نمی گفتیم و ما تا مدتی چیزی نمی گفتیم. پس از آن نیز تنها در نگه من بود، اگر گاهی گروهی شک و پرسش ایستاده بود. و دیگر سیل و خیل خستگی بود و فراموشی، و حتی در نگه من نیز خاموشی. و تخت سنگ آن سو افتاده بود. شبی که لعنت از مهتاب میبارید و پاهامان ورم میکرد و میخارید، یکی از ما که زنجیرش کمی سنگین تر از ما بود لعنت کرد گوشش را و نالان گفت: باید رفت. و ما با خستگی گفتیم: لعنت بیش بادا گوشمان را، چشممان را نیز باید رفت. و رفتیم و خزان رفتیم تا جایی که تخت سنگ آنجا بود. یکی از ما که زنجیرش رهاتر بود بالا رفت، آنگه خواند: کسی راز مرا داند که از این رو به آن رویم بگرداند. و ما با لذتی بیگانه این راز غبارآلود را مثل دعایی زیر لب تکرار می کردیم. و شب شط جلیلی بود پر مهتاب. هلا 1 2 3 دیگر بار. هلا 1 2 3 دیگر بار. عرق ریزان عزا دشنام گاهی گریه هم کردیم. هلا 1 2 3 زینسان بارها بسیار. چه سنگین بود اما سخت شیرین بود پیروزی. و ما با آشناتر لذتی هم خسته هم خوشحال، ز شوق و شور مالامال. یکی از ما که زنجیرش سبکتر بود به جهد ما درودی گفت و بالا رفت. خط پشتی را از خاک و گل بسترد و با خود خواند. و ما بیتاب لبش را با زبان تر کرد. ما نیز آنچنان کردیم و ساکت ماند. نگاهی کرد سوی ما و ساکت ماند. دوباره خواند. خیره ماند. پنداری زبانش مرد. نگاهش را ربوده بود ناپیدای دوری. ما خروشیدیم: بخوان. او همچنان خاموش. برای ما بخوان. خیره به ما ساکت نگاه می‌کرد. پس از لختی در اثنایی که زنجیرش صدا می‌کرد فرود آمد. گرفتیمش که پنداری که می افتاد، نشاندیمش، به دست ما و دست خیش لعنت کرد. چه خواندی هان؟
مکید آب دهانش را و گفت آرام، نوشته بود همان. کسی راز مرا داند که از این رو به آن رویم بگرداند. نشستیم و به مهتاب و شب روشن نگه کردیم و شب شط علیلی بود.